مروارید زیبایی‌هایت را به صدف بزرگ اتاق می‌سپاری، خداوند تو را آب می‌کند، آنقدر آبی که آسمان به تو رشک می‌برد. الان این دوتا خوب با هم جور در اومده تقریبا. این دو جایی الان دکتر خود با این بوده مشابه همه. یادی نبیده فقط غزل هست خدمتتون خوندم در ابتدای کار. حالا غزل حاشیه رو خدمتتون می‌خونم. فرمود ای دل غلام شاه جهان باش و شاه باش، پیوسته در حمایت و لطف اله باش. از خارجی هزار به یک جمله می‌خرم، کوه تا به کوه منافق سپاه باش. چون احمدم شفیع بود روز رستخیز، گو این تن بلاکش من پرگناه باش. امروز زنده ام، هرگز نمیردم که دلش زنده شد به عشق. امروز زنده ام به ولای تو یا علی، فردا به روح پاک امامان گواه باش. ابر امام هشتم و سلطان دین رضا، از جان ببوس و بر در آن بارگاه باش. دستت نمیرسد که بچینی گلی ز شاخ، باری به پای گلبن ایشان گیاه باش. مردی خداشناس که تقوا طلب کند، خواهی سپید جامه و خواهی سیاه باش.
دنیا